اومدیم به یه سفر دیگه، اومدیم به ترکیه. در واقع اینجا متعلق به 2400 سال پیش. قرار فردا بریم به سمت چشمه، از اونجا با کشتی بریم به سمت کاستاون. و همگی بخیر باشه. اومدیم رو کشتی، الان قراره از بودروم بریم به سمت کاستاون، جزیره کاس در یونان. یه مسافت هولوش 1 ساعته طول میکشه. با ما باشید تو مسیر. الان راه افتادیم بریم به سمت مقصدمون. یه اتفاقی پیش اومد، گفتم با هم به اشتراک بذاریم، نظر شما رو بدم در این مورد. بعضی موقع پیش میاد آدم به یکی کمک میکنه یا میخواد درخواست کمک بده به کسی، بعد اون طرف رد میکنه. حالا میتونه محترمانه باشه و بعضی موقع میتونه نامحترمانه باشه. الان داشتم این بالا ویدیو میگرفتم، بعد یه سنداری با اعصادش میومد بالا، این پله ها رو میومد بالا و این پله ها تو قسمت آخرش جایی برای گرفتن دست نداشت درست بتونه دستشو بگیره. و من دیدم که با عصا بهش گفتم که میتونم بهتون کمک کنم، برگشت جواب پاسخ نکرده و نه متشکرم، دقیقاً با همین معنی تحت لفظی لازم نکرده. من می‌خوام بدونم چرا من به این گفتم بهتون کمک کنم فلا اینا. بعضی موقع آدمایی که اینجوری پیش میاد برخورد میکنن، بعد پشیمون میشم از اینکه چرا گفتم اصلا، و بعد از چند ثانیه زیر یه دقیقه بعد میگم نه اصلا ربطی به این قضیه نداره. بودن آدمایی که بهشون گفتم میتونم بهتون کمک کنم، طرف گفته آره، کلی هم تشکر کرده. و در واقع من واسه اون تشکر اون طرف کار نکردم. اول واسه احترام به خودم این کار کردم، دوم اینکه آدم موقعی که یکی نیاز به کمک داره، مؤدبانه ترین حالتش اینه که یه درخواستی بهش میده که بتونه به یکی کمک کنه، به یکی کمکی برسونه. این وظیفه آدماست. حالا همین موقع الان تعمیرات کشتی هم داره. بالاخره رسیدیم به کاستاون، رفتیم هتل اتاق گرفتیم. جاشم خوبه، لبه دریاست. بعدش قراره بریم تو شهر دوری بزنیم و سفرمون رو آغاز کنیم در کاستاون. چقدر این خونه قدیمیه، نمیدونم داستانش چیه ولی هیچ کارش نکردن، همینجوری ولش کردن فکر کنم. از این پوشش گیاهی که توش هستش مثل که سالها رها شده. خوبه این هتلی که گرفته بودیم این بودش که از اسکله که پیاده میشی، از این ایستا بازرسیش که رد میشی و میای بیرون، دقیقاً پشت اسکله و لب آب. خوبه، نزدیک بود، قشنگ تو خود شهر و میشه قشنگ خود شهر رو گشت. یعنی با قدم زدن تمام شهر رو میشه چرخید. اینم از المان شهر، المان این جزیره. اومدیم اینجا. آدم استرن. این مجسمه که الان دیدینش، این مجسمه بقراطه که تو همین جزیره به دنیا آمده، جزیره کاس. 4-5 قرن قبل از میلاد مسیح بوده و به خاطر همین اومدن مجسمه‌اش رو تو این جزیره گذاشته. درختی که پشت سر هستش میگن بقراط اینجا میشسته و به شاگرداش درس یاد میداده. البته خب مال 2400 سال پیش بوده، ولی این درخت قدمتش بیشتر از 600-700 سال نیست. میگن از همون نوع درخت هستش و تو همینجاست. میگن از نژاد همون درخته، یعنی از نواده های همون درخته. این پل قلعه نراتزیاس، شوالیای سنت جونز که تو سال 1500 اومدن این قلعه رو اینجا ساختن برای حفاظت از این جزیره در مقابل حمله عثمانی‌ها. این پله که اینجاست میگن تا قبلا دورش خندق بوده و نمیتونستن که همینجوری راحت بیان تو این قلعه، باید از این پل رد میشد. واسه همین تو ورودی بندر این قلعه اینجا بنا شده. یه نکته دیگه که این قلعه رو جالب میکنه اینه که اومدن از سنگ‌های ساختمان‌های دیگه، بناهای دیگه که اینجا تو جزیره خراب شده بود یا حتی خرابشون کردن که بتونن این قلعه رو درستش کنن. واسه همین قلعه یه سری سنگ‌های متفاوت داره توش، مال ساختمان‌های مختلف بوده. آوردن همینا رو گذاشتن رو هم که این قلعه رو درستش کنن. این قسمت بهش میگن آگورا. چیزی که میبینید باقی مونده یه قسمتی از شهره. یه زمان اینجا بازار بوده، محل تجمع بوده یا سیاسیون میومدن اینجا سخنرانی میکردن و بالاخره اینجا زندگی در جریان بوده. ولی خب دیگه الان مخروبه بیش نیستش دیگه، فقط همین سرستونا و این سنگا باقی مونده با قسمتی از پایه‌های این ستونا.
پشت سر من ساختمون شهرداریه، یعنی قدیما ساختمون شهرداری شهر بوده و اینا ساختمونه که الان تو این مرکز شهر هستن مربوط به اوایل قرن 20 من، زمانی که ایتالیایی‌ها اینجا گرفته بودن، یعنی دست ایتالیایی‌ها بوده. اینجا چه باحاله، این از این لوفایی که استفاده میکنیم تو ایران اینجا بهش میگن لوفا. 5 یورو 90 سنت هم قیمتشه. خاصیت شهرهای لایمرزی اینه که جنسایی که تو اون کشورها هستن تو کشور هم دیگه به صورت مشترک دارنشون و خیلی جنس‌ها مشترکه تو هر دوتا کشور، حالا چه از لحاظ خوردنی چه از لحاظ پوشاک و این چیزا. داستان این خره رو زیتون ارگانیک رو نمیدونم چیه. تو قبرس میدونستم که حالا زیاد از خر استفاده میکردن ولی اینجا رو نمیدونم دیگه. اینم تکلیف شماست که تو کامنت ها بنویسید که داستان این خری چیه. این سیستمای لوله کشی که تو خیابونا هستش که یه سنگی هستش و یه نماد مقدسی بالاش هستش و مردم میتونن از این آب استفاده کنن. چون حالا آب کلا یه چیز با ارزشی هستش در کل. حالا اون موقع که لوله کشی اینا نبوده اصولا تو خیابونا بغل یه درخت قدیمی، یه کلیسا، یه معبد، یه همچین چیزی رو میساختن با سنگ و بالاش هم نماد مذهبی میذاشتن و که مردم میتونستن از این آبا استفاده کنن. از اینا زیاد دیده میشه، توی این شهر هم هستش. من تا امروز ایتالیا نرفتم ولی خیلی شبیه این فیلمایی هستش که تو ایتالیا پر میشه، کوچه‌های تنگ و ملت لباساشون از در پنجره آویزون کردن و ساختمونای قدیمی و این داستانا. خیلی شبیه اونجاست. باحاله. داشتن ماهی‌ها رو عوض می‌کردن یا آبش رو عوض می‌کردن. از اینا بود که پاتو می‌کنی داخل آب ماهی میاد اون پوست اضافه‌شو می‌خوره. ماساژ با ماهی.